سلام. بیا دست در نکنه من یک کاری پیدا کردم براتون. داخل باید آب بیاری داخل منبع. حالا با اون رئیسش صحبت کنیم. با چی با آب بیاری؟ تراکتور. بلدی رانندگی کنی؟ آره بلدم رانندگی ببینیم. وقت حالا باهاش صحبت میکنیم این جریانش چیه. دست در نکنه یه تراکتوری باید داخل یه دره آب بیاری و خالی کنی داخل منبع که برای روستا پخش کنی. نه روستا آب نداره اینجا؟ نه بیداد بیداد. من یه زوم اینه درست که چپراتور رو بریم. حالا یه چند دقیقه خودمون بریم با اون استاد صحبت کنیم. ممنونم از تپراتور. بیا. وقت حقوقش خوبه؟ آره بد نیست حالا. فاصله 3 کیلومتریه. راه زیادی نیست داخل دره تقریبا 1 کیلومتر. من دست در نکنه واقعا از این معلومه پراتور. الان امروز ایتایی برسه کار؟ آره الان بریم باهاش صحبت کنیم. وای بغیر کارش معلومه. باید داخل یه دره آب بیاری. خودم دیدمش. خالی کنی داخل منبع آب که برای روستا پخش بشه توزیع بشه. خب تا سریعتر بریم با ما در بیکانم هیچ خرجی اونم نداریم. فعلا باشه حتما میری. نه یه تمام برم بیام تو نهار درست کنیم. با خشه بیا با او؟ خشه بیا با یه شغلی از داشته بود خوبه پراتور. خبری همه فاطمه از اون دنیای فاطمه. فعلا هیچ خبری ازش نیست. ببینیم.
و تو واقعا دست در نکنه برات. حالا بریم ببینیم پیداش میکنیم. شوش خودم. نه خودت بیا نرگس. نه حالا بفرما برات. نوشه جون. خب میخوای چت کنیم؟ هر چی تو بگو. آخه باش بریم. با ماشین بریم؟ یا تو مسیح نبینم خود بیا. حالا با ماشین میریم یه جای ماشین رو میداریم بعد میریم. باش. Juist. Toen mooi temperatuur doen kan, dan zou het eigenlijk. Wat bevat dat? Als naar bevatten maar dan niet uit. Dat laat iets zien. چت کنیم بریم اون. این چند مسافتش دوره. حالا نمیشه همش رو ویدیو بگیریم ما. مسیر خوره؟ آره همین نزدیک هست. همه جای افراتو؟ آره پیاده شد. الهی با امید. بیا داخل. آقا تراکتور اینه؟ این تراکتور چی باید آره همین تراکتور. آقا همین تراکتور همینه. با این آب بیاری. خب حالا دیگه توضیحات مهندس میدی. برو داخل. یالا. سلام احوال خوبی خشیم قربان سلامت بود نوچه خوبی قربانت عزیز. تو کار داری گفتی میای خدمت. بفرما خیلی خشیم بفرما بفرما بشه راحت راحت بفرما قربانت راحت باش.
آقای پراتور جریان توضیح داشت. من سینم چی گفت؟ گوشن دیرمش گو یه کارجری دارم سیت یارم سیت من چند سال سر می ترکتیلم حقیقت این پایلم داری که نیترم بشه ترکتور مرخطه؟ ترکتور لسته دمو با دولار عادت بستم مسیش کاری کنم یه چند سال هم کاری کنم غیر زولیلم دردی که نیترم سرش برم بیام من الان آوردمش دیگه گفتی کارگر میخوام پتو راننده ایدونی سر ترکتور آره. نشستی یا خطاقتی؟ نه بلده نشستی چون نیسان روندمه یه فرقی میکنم الان بازن یه پاره دندهش با نیسان هم فرقی کنه کار سختی نی بخیال کنی اگر نشسته امپراتوری ما هم بیکارم نیاز به کار دارم ضربت این ما در خدمت هستیم ما یک کارجری خیلی چه بعضتون دست در نکنم او از حقوق چطوری؟ حقوقش هم ماهانه دونه ماهی 25 تومن بشه این ماهی دیم خدمت حالا اگر ایتری بیوستش کار اگر نیتری هم ببین ما قول مثلا همیشه اینو ندیدیم خب شاید مثلا یا میام مشکلی سیم پیش بیاد تا یه ماده سماسم حالا من موقت اسمش کاری کنم خب طوری نیست تو پیدا از اون روز ما تا حسابی کنیم درسته البته ببین ما مشکل داریم خب یا ببینیم مثلا یه کاری سیم پیش اومد من از مثلا هیچ کنی تیشو باید هی برای سرش بزنه درست حالا موقتی میاد این مهندس موقتی میاد ببین چی میشه طوری تو ما پیدا دوستش نم اصلا روان بخشی ما زن بچه مجاهدیه خونه مجاهدیه یومه میره تو هم اجاره منه زن بچه هم اینجا وقتی بگو اینجا بود که بپذیره خوبی کنه تو باید بخشی دست در نکه ممنون تی ما به امپراتور خود داخل روستای این داشتیم خب الان یه روستای بودویه درست چندین روستاست دور این یه روستا بالایی هست پایین هم هست خونه ما همون جایی درست حالا دگم یک کار دوی در خدمت قربون برای خدمت از مایه گفتم اگر شوی بخوای ویس خونه من دست در که ممنون تی تو فقط مسیر یاد ما بود جریان هم بود چطور خیلی او بیاری والله ما در خدمت هستیم یه ترکتور یه خود کارت شروع بخو ماهانه ما در خدمت هستیم دست در حالا بذار باید مسیر نشون بودی الان امپراتور آره این مسیر نشون دیدیم کار نشون دیدیم بفرما فقط نه دست در مهندس بفرما در خدمت هستیم آقا راننده است آقا خون راننده هم این پام یا خورده پیس الان بشین و پاشش الان بسم الله کن کلید تعمل شد الهی با بیز تو یا خدا بسم الله کن حرکت کنیم خدا چی آقا ماشینم خطری نداره چه ماشینو بذاری همینجا ماشین بذارم اینجا باشه ماشین باش خدا رشا تا این با که ما بریم به روستا باش بذار من بیام بالا بیا بالا بفرمایید مواظب کن برو خطرناکه یه خورده نه والا زن آقا این بدن آوردی راجبیه آروم
ناجی اینجا اما نه قدری هست ولی شده احسان سال نمیه منبع آب داری بالا؟ منبع آب داره تو روستا پخش می‌کنه. یعنی ما فقط مستقیم تو منبع. یه کار مستقیم در 4 ساعت می‌خواد چه بدم خونی از برای آفانی کنه. یه طرف که همون منبع برگرد. برم. Acele var, bir parça bu ne neydi o? O şile. Parça. Abi yine. Daha önce bana böyle kaşaydı o şile çıkabilir. اما من پیاده شم سر ما از پیاده شو یه کم دیگه هم بیا یه کم دیگه هم بیا بارچلا نه ماشاءالله وارده کارت بیسته کارت بیا تایید رسای کن بیا زیرو بیا والا سعی کن این پیچه بینی یه وازی بود درست این پیچه وازی کنی درست اینو وازی کنی اینو کنی یه هم نیجی ولو نمو بویه درست من ایچه واسه سی همیشه چیده هی بیده ولو نمو یه هم بده برم یو فهمیدی؟ درست خب بیا باز تا اینجا شد فهمیدی؟ بله بیا پای آسر رو اینه درام همین چی میتونه باشه بیا یه هم دم دستین کای متری بیارو بله دستین بیا بدینم یا فیلم چیزی نوازی کنه یه آتر این پیچه بعضی موقع سفتی بود باید یه اینش کنم درست باید یه پیچه کنم که باز بسن ما بریم داخل بیا داخل دره بابا بریم بده یه شلیل مونده او یا بادا درست بیا بدینم بیا
اون پاپاژ گویا بالا درسته؟ بله. مثلا ما یه چیز قبلا اومدیم دید زیاد فشار میره اون اومد تمام رو درست. الان یه چی اومدیم خدا شد 20 دقیقه به طور پری بود اینجا 20 دقیقه روشنی کنی 20 دقیقه یا 30 دومت 20 دقیقه تایم میگیری درست. 20 دقیقه تایم گرفتی اینجا در تونجی 100% پره این نه بندی که ده نه بالا آن بره پایین درست. یه نه واسه این ته بندی و یه بسم الله الرحمن الرحیم یه من معبا خالی کنی منبرم باید بهمون نشون بده. محمد های بنویسد منبع خلاص های بدم خیلی ممنون استاد. عزیزم یعنی مردم هم را بلیشید مشکل نداره؟ نه با برای متوج اگر قبا آورده فوریش باید بخواه کنیم. بابا بیا آمون داری مشکل نداره اگر یه چیزایی داده پیرازه یا آسمانی خودش هم طوری ولی سعی کنم من بخواهیم یعنی این قرار این خرابه؟ اوضاع خیلی خرابه یه وزیرو پایین چی در آورد من یو خدا شو پره خب سیز بگو یه نکنی من یو درست. یه نقشن پیتیدی و یو بله. فهمه سیدایی رو؟ درست. اینه در دیوه یو دسته برو موبایل برش. ها؟ موبایلش برش. الان در تایید فهمیدی؟ بله. اینه هم یک سطور دیدی؟ من میرم بیا آب یادانم. استاد بریم؟ جوم اپراتوره اکمش میکنه من بیکارم بعد المسا تدوری بسنم كنت بسن هم جوم اپراتور اکمش میکنه خدا ورده بس خوبی شناسا بینه جواب اینجوری قضای عباسی سریکا کار خوبیه درآمد خوبی داره تو متاسفانه پای من خونه در دوما دویدر هم رفت دویدر بده با فرصت ترکتور کشیده خوبی هم نرسی ما تابداش بتونی کمش تکنیم در خدمت دستی ما بیا نون نوای برسی هم تکاد را بیست فقط سلامتی عزیز شما انجام بچه داری یه چند ساله هم الحمدلله دوری بیکارم نزدیک 60 سالمه الان من میگم خیلی جوونی بده 60 سال سختم خسته میشه آدم. الان داخلی بله الان اویا هی بیرون این تانچه چند سال میتونه؟ دایره 3 سال
وقت پنچرگیری بود تا پنچر وقت پای خما نه یه دهمه که فاخته یه جایی نبود باید خود را تعمیرش درست یه بالا اون درست بود حالا آواشی ها بیاو یا ببینی؟ بله هیچ مطلی نیترم این فاصله او بیار بالا درست واقعا این هم داشته بوده؟ این هم داشته بوده به دکتر کنی؟ واقعا ثوابی کنی چند سال یعنی الان دوچار اون نام بخیر نه یوم یه چند سالی ما ایرانی مردم خوبی نه ما برشت مردمونش بود مردمون اطلاعه بخواه ولی باش یا خورده کوتاه کنی الان تا چند دقیقه پری بود اونو بجو بالا 20 دقیقه چه بگیریش 20 دقیقه چه این منش بود پر پری بود او شم ضربهش خوبه اشکو ماشان اختیار خوبه خوشی ها ماشاءالله ولی هوا سجود به بعضی موقع با چل دیات یا دیگه دارن من یه بل جل من تو جل باید به سر بزنیش باشه دیگه بریم منش چش یه درسه اینطوری هم داره درست عالیه تو واقعا دست در نکنه کاری که جاسوسی واقعا ممنون شدم وقتش برای باید دومن اونو خاموشش کنیم باید خاموشش کنیم و به این رفتیش کنیم بیم ببینم ایرو کسی ناراحت نکنی ایدو مردمونش نه با ما یه لقمه نون داریم پساشو داریم بارچلا کارت سه میلیارد خود بود ما یه پراتومونش ناسه کارت انجام بده ما یه لقمه نون ما یه لقمه نون داریم کارش کم داشتم هر چه یه سیلیزیت بگه چی دنده بیبا ست خلکی کارت انجام بده کارش کم داشتم چش این خواهیم با این رسم رفوقات این مردم ماشینات اینا ستوریه جایانش الان تا 20 نیم ساعت پری بود ها یو 20 دقیقه نیم ساعت پری بود وقت من دست تراکتور بعد شد تا سویش اون بردم دمشق به نظر یه تراکتور هم تری بوی همو کنه خودت تو کنه همون داخل روستای بودی توی تری بزنی اون دفتر خطه ایشت مشکل دل هست روزه نه تراکتور من مال خود نیست بزنی همو دارم ولی بود دفتر خود مشکل نه من الان تراکتور مدام دستو یعنی ده وسیله خط با مس این خودش برای من نمیتونم دا پیاده برم با خون برم باشه مردم بینه تا مشکل ندارم نه مشکل ندارم شما الان روستای بلویی استوی ما خونه مورنه زن بچه هم مورنه توی نیست توی هی بود شمورو باشه چش
مشکل نداره که هم کارت راحت تر بود الان در نزدیک پرو بیاد گوش نه؟ بله ایزی دومن همون دویمه که بعدی همون اینه زنی وی بال خوش خاموشی بود من همینه پیچی کنم تا بیایی الان پرو بیتام شد یه باشه تو بره خاموشش کن و بیای خب استاد من گفتی من میدونم خودت واردی بره خاموشش بره تو؟ آره خب بچه صدا نزنم بعدش ها صدا زدم بعد اینش شد تو یه باشه بره باش بازم خود بود خب بریم دست من نکنه قربونه یه موچن سرتش بکن خوبه تو این نبودش خوبه نه خوبه زیاد دیخوا سرتش شکیم برو مهندس اینکه خود بشینی؟ نباش یکم کار دام موتت چه نباشی یکم استرس دارم استرس نه راحت از دن هیچ ایرانی نراشه اومده من بیت بخون بعد با این بار سنگین ایتایی بیش چشم برم حالا؟ طور برابری نبره فتره طور این بار تشت سنه ما چه دوی توف بیا آبشون بدی؟ اصلا نوز داریم تو قطعه
مهندس میخوای بهشون بدی؟ حالا بیا پایین. حالا یه چند بهشون بده. خلاص انا ابقيتوا ناراتي ونوين هسه؟ اه دلهم رسائل جيش ممكن هذا ينبخر خلاص اوسي خاله ناري ممكن هذا إلى عروة باستبيان مرة على ريني زمن مع بسيط أيوة قلت بخير الدب ولا شيء لو جينا شنو معلم چند سالی دلم اصلا دلم مثل انگیش مردم هر چی رو چی باش خیلی زنده هست شو بدم ایش اولاری با وين داري شاف انا قاعد شو ما يعني لا انا بصراحه خاصه ما نستاهل نبغى نخبرك انا شو بتقولي يا تشكي ليش هذا تعال تعال يا هو ده ما نقدر نبغى أولي أنا أبوي أولي وهم جاوني هم جاوني مش كسادي أولي اه لا كيلو معلم واحد بسلوم يشاف ومني براد قرآن من این کاری مبتدر نوار سیر هستن دروی کار شده کار شده بهتر نیمو همین تره بچه نیاسان دونم دریاسونه دون یه دونه خرید یعنی خدا دیگه تو جمعه رو یه دونه خرید آقای محترم فایده نداره اینجا. باید که خدا وکیلی خدا فرشو حاضر بچه نبگیر یه راه با خالی کو برای پیکاره برای سر مخانه برای همین یا بارده یه نیاز وای نه گنا دار وای ما سکنه کار مونده ببرم خاله ببرم خاله قوت علا ببرم خاله قوت علا ببرم واو نار آقا بریم آقا حرکت شو کنی ببرم حرکت کن بریم. نه نه آش باز ماده گنا داره یه دفعه موز وای نه خدا بسات او نار آقا برو من برو.
ماشین ها. بله با حالش کشید شیلنگ یه دراب شیلنگ یه دراب بزن شش بیا بزن بالا. یا بزن شش یا بزن شش من واقعا اوش رسیدن میاد آمده. نه چاره ای نی چاره ای هم نیست بخت مرد. اوه نه یه بحثی بزن بله دست تا بیاد که برم بلش این چند سیز لما بیاری؟ داد تا با 100% بیاری یه چی دم بزاف بیاری هم خدا خشی یه کاری بود که Çünkü şu aynı var mı? Nerede? یکی میخواد خب تموم شد ها؟ او کوده تموم به رامی یو ده ایدش همی کانش همی یعنی Hava da madde kamil yaptım. شیلنج قشنگ ایچنی دروری دومونه می دروری دمشون کنی درا Ne daxil? Ben daxil oş bela. Tabii bunu daxil mənim. بیا تموم بره Hava درست. جدا کارت و اینت مایی 25 نه حقوقته خب ما دست تو دیگه میری خونه ما خدا. داریم پی کارمون خب آقا ما هم حرکت کنیم. اگر یه مشکل چیبی ده ایشاده برین این سرگی نه یاد نره همیشه باید بوندیش مهندس ما بریم دیگه. بله ایشاده برین بیرس به سلامت خیلی ده کارت ایشاده شد درست انجام بدیم باشه آقا ما حرکت. میخوای برسونمید؟ نه دست در نکنیم ما ده آقا تراکتور هم بزنید دم خونمون. ده ده پوله خیلی باشه بسته دو خود مرا بعد سعی خدا خدمت کنه عزیزی. عزیز فعلا خداحافظ. قربونت برم سلامت خیلی مهندس همون خب تراکتور رو با خوب مراقبتش کن. تو شغل خوبیه دست در نکنه. آره. فقط یه فاطمه نیا همه چی درستی. آره فعلا فاطمه فقط نیا. وایسا همین. آقا ما رسید. تراکتور رو بذارم اینجا. تراکتور رو بذارم اینجا. فقط مواظبش باش. تراکتور با خیلی مواظبش باش. یه دل مثل این. کلیدا رو بذار. خب بریم داخل. سلام. وای. هایده بابا بیا. نه کار خوبی پیدا شه پیدا ترسیم. واقعا ازش ممنونم. ها دور شدی نرگس؟ قربونت برم. دردی دلم. بابا. الان چقدر خوشحالم. تراکتور رو خیلی مواظبش باش. دیگه مثل سیلی خون تو. بابا. نرگس. الان با این حقوقش دیدمو. ایتایی قشنگ هنونه درست کنیم همون هنونه بعد بچشیم بپات اومدن برج 25 میلیون دمو ری هم رو تونه قشنگ برچشی و اگه بتونیم اینجا بمونیم البته
یه هم فاطمه و برادرش اگه بیاد فاطمه اومد یه دیگه همون جایی که یا فاطمه نیا یا فاطمه بیاد نیو اصلا تایتول کار کنیم. نه اگه فاطمه اومد دیگه هیچ. ماشین هم گذاشتیم اونجا باید بعداً بیارم. ماشین رو بزنیم میکنم. دست در نکنه نرگس. Yeah. قربونت برم. دست در نکن نرگس. دست در نکن نرگس. همون یه لاه بنت. بابا جونو بابا جون. آیا تبیرو؟ تبیرو. از دست در نکن. دست در نکن نرگس. پادر بفرم. نوشه جون. بعد دیگه باید مواظب به تراکتور باشی و روزی چند سرویس رو بیاد. دیگه یاد گرفتی؟ همون داغه. نه دست در نکنی بیا. نایز بیا. Daddy. بفرم.